تو ذهنت 2 مغز داری، یکی سریع و تنبل، یکی کند و دقیق. مشکل اینه که همیشه اون تنبله حرف اول رو میزنه. میخوای یاد بگیری چطور مغز دقیق تر رو ریس کنی؟ با من همراه باش با خلاصه کتاب تفکر سریع و کند از آقای دانیل کانمن. دانیل کانمن روانشناسه، اما جایزه نوبل اقتصاد رو برده. اون و دوستش آموس تورسکی یه حوزه کاملا جدید به اسم اقتصاد رفتاری رو بنیان گذاشتن. کارشون این بود که ثابت کردن انسان‌ها موجودات عاقل و منطقی که تئوری‌های اقتصادی فرض می‌کنن نیستن، بلکه کلی خطای ذهنی و تعصب دارن که ناخودآگاه تصمیماشون رو تحت تاثیر قرار میده. کانمن این کتاب رو بعد یه عمر تحقیق نوشت تا این خطاها رو به مردم عادی نشون بده. خودش میگه که با وجود اینکه این همه در مورد این خطاها نوشته، باز هم خودش در دامشون میفته. خب بریم سراغ اصل ماجرا. ذهن 2 سیستم داره. یکی مثل یه غریزه سریع ولی تنبله، اون یکی مثل یه منطق کند اما دقیقه. مشکل اینه که همیشه اون تنبله حرف اول رو میزنه. کانمن میگه ذهن ما 2 سیستم برای فکر کردن داره که بهشون میگه سیستم 1 و سیستم 2. سیستم 1 مثل یک موتور روشن همیشه روشنه. کارکردش خودکاره و بدون هیچ زحمتیه. مثلا تشخیص میده که یه شی دورتر از یه شی دیگه هست. صورت یه دوست رو میشناسه، با خوندن عبارت نان و کلمه کره رو کامل میکنه. این سیستم خیلی سریعه اما تنبله. عاشق میانبرا هست و بر اساس حدس و گمان و تجربیات گذشته کار میکنه. اکثر تصمیمات روزمره ما رو همین سیستم میگیره. اما سیستم 2 مثل یک کامپیوتر پیشرفته و دقیق اما پرمصرفه. روشن کردنش انرژی و تمرکز میخواد. مثلا محاسبه کردن 17 ضرب در 24 کار سیستم 2. پیدا کردن یه دوست توی جمعیت شلوغ، پر کردن فرم مالیات یا بررسی استدلال‌های یه مقاله کار سیستم 2. این سیستم دقیق و منطقی اما کند و تنبله. دوست نداره کار کنه. پس اگه سیستم 1 بتونه جوابی بده، سیستم 2 خودشو کنار میکشه. حالا مشکل کجاست؟ مشکل اینه که این 2 سیستم با هم در تعامل نیستن، بلکه سیستم 1 همیشه حرف اول رو میزنه و سیستم 2 فقط تایید کننده تنبلیش هست. یعنی سیستم 1 یه داستان سریع و آماده برات میسازه و سیستم 2 به جای اینکه اون رو به چالش بکشه، معمولاً میگه آره درست میگی. کانمن کلی خطای ذهنی رو معرفی میکنه که سیستم 1 مرتکب میشه که اینجا مهمترین هاش رو میگم. 1. جانبداری تأییدی. سیستم 1 عاشق چیزهایی هست که باورهای قبلی تو رو تایید کنه. اگه فکر کنی فلان آدم بد هست، فقط کارهای بعدش رو میبینی و کارهای خوبش رو نادیده میگیری. مثل این میمونه که فقط چیزایی رو ببینی که دوست داری ببینی. 2. خطای بازماندگی. ما فقط به داستان موفقا نگاه میکنیم و شکست خورده ها رو فراموش میکنیم. مثلا میگیم بیل گیتس دانشگاه رو رها کرد و پولدار شد، اما هزاران نفر دیگه‌ای که دانشگاه رو رها کردن و شکست خوردن رو نمیبینیم. سیستم 1 با این داستان‌های جذاب و مشخص راحت‌تر کار میکنه. 3. لنگرها. این خیلی باحاله. سیستم 1 برای قضاوت کردن نیاز به یه لنگر یا یه نقطه شروع داره. مثلا اگر از تو بپرسن آیا جمعیت ایران بیشتر از 100 میلیون هست یا نه، و بعد بپرسن خب حالا دقیقاً بگو جمعیت چقدره، عددی که میگی احتمالاً نزدیک به 100 میلیونه. حتی اگر میدونستی که جمعیت 85 میلیون هست، چون اون عدد اول به عنوان یه لنگر تو ذهنت جا افتاده. 4. توهم تمرکز. سیستم 1 فکر میکنه دنیا ساده تر از چیزی هست که واقعا هست. اگه یک کسب و کار موفق رو ببینی، سیستم 1 سریعاً یه دلیل ساده براش پیدا میکنه. مثلا میگه مدیرش نابغه بود و کلی عوامل پیچیده دیگه مثل شانس، شرایط بازار، تیم قوی و بقیه چیزها رو نادیده میگیره. 5. تنفر از باخت. سیستم 1 از ضرر کردن متنفره. درد از دست دادن 100,000 تومان خیلی بیشتر لذت به دست آوردن 100,000 تومانه. این باعث میشه ما تو سرمایه‌گذاری و زندگی تصمیمات غیر منطقی بگیریم. مثلا سهامی رو که ضرر کرده همینطور نگه داریم به امید برگشت، یا از ریسکای منطقی فرار میکنیم. پس چیکار کنیم؟ کانمن میگه ما نمیتونیم سیستم 1 رو خاموش کنیم. این سیستم برای بقای ما لازمه، اما میتونیم سیستم 2 رو تقویت کنیم تا تو موقعیت‌های مهم دخالت کنه و سیستم 1 رو به چالش بکشه.
راهکارهای کاربردی. از دیدگاه بیرونی استفاده کن. به جای تکیه بر حس درونت که سیستم 1 هست، از خودت بپرس به طور متوسط برای دیگران تو این شرایط چه اتفاقی افتاده. این سوال تو رو از دام توهم تمرکز نجات میده. برای تصمیمات بزرگ چک لیست درست کن. مثل خلبانا قبل از پرواز، این کار سیستم 2 رو مجبور میکنه که قدم به قدم جلو بره و اجازه نده سیستم 1 با یه داستان سریع همه چیزو به هم بریزه. در بحث‌ها عمدن بحث مخالف رو بساز. اگه طرفدار یه ایده هستی، یه دقیقه خودت رو جای طرف مقابل بذار و تمام دلایلی رو که ممکنه علیه ایده تو باشه رو بنویس. این کار جانبداری تاییدی رو خنثی میکنه. در سرمایه‌گذاری به برنامه پایبند باش. یه برنامه منطقی با سیستم 2 بنویس و وقتی بازار بالا و پایین شد که سیستم 1 رو به وحشت میندازه، به برنامه اصلی وفادار بمون. حرف کلی کتاب اینه: ذهن تو یه ماشین شگفت‌انگیزه، اما بی‌عیب و نقص نیست. با شناختن نقص‌هاش میتونی راننده بهتری برای اون باشی. دفعه بعد که یه تصمیم سریع و احساسی گرفتی، یه لحظه صبر کن و از خودت بپرس آیا واقعاً این منطقیه یا فقط سیستم 1 من داره داستان سرایی میکنه. این یه خلاصه خیلی کوتاهی بود از کتاب تفکر سریع و کن نوشته دانیل کانمن. اگر از این ویدیو خوشت اومد لطفاً اون رو برای دوستتم بفرست که با این 2 سیستم آشنا بشه.